همه ما با هم نظریم که آدم‌ها با همدیگه فرق دارن. سلیقه و علاقمندیامون با همدیگه فرق داره و اینجوریه که همیشه برای انجام کارها راه‌های مختلفی رو انتخاب می‌کنیم. حتی برای چیدمان و منظم کردن هم یک روش برای همه جواب نمیده. می‌دونستین که روش‌های مختلفی برای ارگانایز کردن وسایل وجود داره که باید درست انتخابشون کنیم و اگه درست انتخاب نکنیم، فضایی که مرتب کردیم به سرعت به هم میریزه و دوباره نامرتب میشه. اگه میخواید در مورد تفاوت روش‌های چیدمان و منظم کردن بیشتر بدونید، تو ویدیو امروز با ما همراه باشید. این ویدیو رو من فاطمه و دوستم آلاله که مثل همیشه پشت دوربینه برای شما درست کردیم. تو ویدیوهای قبلی در مورد خلوت کردن خونه به روش‌های مختلف صحبت کردیم. مهمترین موضوع هم این بود که اول از شر وسایل اضافه‌ای که مصرف نمی‌کنیم خلاص بشیم، بعد ارگانایز و چیدمان رو شروع کنیم. چون اگه انبوهی از وسایل به درد نخور داشته باشیم، مرتب کردنشون هیچ کمکی به ما نمی‌کنه. حالا تصور کنید که هیچ وسیله اضافه‌ای نداریم و می‌خوایم که چیدمان مناسب رو انجام بدیم. ویدیو امروز با الهام از کتاب خانم کاساندرا آرسن به نام من یک کفش دوزک هستم، تو چطور هستش. این خانم افراد با روحیات مختلف رو به 4 مدل حشره تشبیه میکنه که روش‌های مختلف چیدمان و نظم‌دهی برای هر کدوم رو میگه. من از دسته‌بندی ایشون الهام گرفتم و به روش خودم این رو براتون شرح میدم. دسته اول افراد بصری با علاقه به جزئیات هستند. اینها اشخاصی هستند که به شدت بصری هستند، با علاقه به چیدمان و با جزئیات. اگه با دیدن این تصاویر احساس خوبی دارید، احتمالاً جزو این گروه هستید. کسانی که این روش مناسبشونه لازمه که همه چیز رو ببینن. دیدین بعضیا میگن فلان چیز رو فراموش کردم که دارم. اینا کسایی هستن که نباید از روش ارگانایز کردن پنهان یا غیر بصری استفاده کنن. چیزی اگه جلوی چشمشون نباشه، انگار کلا نیست. مثلا اگه خوراکی‌هایی توی کابینت رو قرار باشه مرتب کنن، بهتر از جعبه‌های پلاستیکی شفاف استفاده کنن و هر خوراکی رو توی ظرف‌های جداگانه بذارن. معمولاً این افراد وسایل و سرگرمی‌های زیادی دارن و علاقه‌مندن که اونها رو با جزئیات دسته‌بندی کنن، توی قفسه‌های باز به نمایش بذارن. اونها دوست دارن وسایلی که به طور روزمره استفاده میکنن جلوی دستشون باشه. کمالگرایی توی این افراد دیده میشه چون علاقمندن وسایل با جزئیات و زیبا چیده بشه. دسته بعدی افراد بصری بدون علاقه به جزئیات هستن. این اشخاص هم مثل مدل قبل لازمه که همه چیز رو ببینن ولی حوصله تقسیم بندی های جزئی رو ندارن. مثلا لازم نمیبینن برای هر خوراکی خاص یه ظرف داشته باشن و کافیه که یک جعبه یا کشو برای تمام خوراکی ها باشه. همین که اونا رو کنار هم ببینن براشون راحت و کاربردیه. اگر به جای اینکه لباس‌ها رو توی کمد بذارید، رو صندلی اتاقتون میذارید و رو صندلی پر از لباسه، به احتمال زیاد به این گروه تعلق دارید. راه حل‌های سریع و کاملاً بصری مناسب این گروهه. جعبه‌های شفاف و قلاب‌ها براشون عالی‌ان. همینطور استفاده از طبقات توی آشپزخونه و اتاق‌ها میتونه باعث نظم توی این افراد بشه. افراد غیر بصری با علاقه به جزئیات. این اشخاص دوست دارن همه چیز از دیدشون پنهان باشه. سادگی بصری در کنار نظم زیاد در داخل کمدها و کابینت‌ها. مثلا به کابینت‌های بدون در علاقه ندارن. دوست دارن تمام وسایل توی کمدها و کشوها باشه و تقسیم بندی شده باشه. اگر کشوی این افراد رو باز کنید می‌بینید که وسایل یکسان کنار هم در قسمت‌های مختلف قرار گرفتن. سبدهای حصیری و جعبه‌ها مناسب این گروه هستند. چون به جزئیات اهمیت میدن، جعبه‌های کوچیک که فضا رو تقسیم بندی کردن بسیار براشون مناسب و کارا هستش. این افراد معمولاً ذاتاً منظم هستند و حتی گاهی کمالگرا هستند. باید مواظب باشن توی دام کمالگراییشون نیفتن و نظم‌دهیشون رو با جزئیات کمتر انجام بدن تا وقت کمتری ازشون گرفته بشه. همینطور باعث ناراحتی بقیه افراد خانواده نشن. دسته‌بندی بعدی افراد غیر بصری بدون علاقه به جزئیات. این اشخاص دوست دارن همه چیز رو پشت درهای بسته، کمد و کابینت پنهان کنن. چون به جزئیات اهمیت نمیدن، ممکنه فضای داخل کمد و یا کابینتشون خیلی سازمان یافته به نظر نرسه. اونها همیشه ساده ترین روش رو برای چیدمان ترجیح میدن. مثلا توی کشوشون پلیورها و ژاکت‌ها و تیشرت‌ها همه با هم هستن.
راه حل‌های سریع و خارج از دید رو ترجیح میدن. مثلا از سبدها و جعبه‌های بزرگ برای قرار دادن تعداد زیادی وسیله استفاده میکنن و اونها رو از جلوی چشم دور میکنن. فضای به هم ریخته و شلوغ عصبیشون میکنه. از سریع دوست دارن که همه چیز رو جمع کنن. برای همین سبدهای قشنگ بهترین دوست این عزیزان هست. حالا شما تصور کنید که هر کدوم از این افراد روش مناسب خودشون رو برای ارگانایز کردن انتخاب نکرده باشن. مثلا اگر کسی که بصری هستش توی تمام خونش کمدها و کابینت‌های بسته داشته باشه، این شخص برای اینکه بخواد چیزی رو که لازم داره پیدا کنه، کمد رو کاملا به هم میریزه، در حالی که میتونه از چیدمانی استفاده کنه که باعث به هم ریختگی نشه. یا مثلا کسی که غیر بصری یک کتابخونه شلوغ با لوازم زیاد میتونه براش خیلی ناراحت کننده باشه. برای اینکه فضا براش کاربردی و زیباتر بشه، میتونه از سبد توی طبقات کتابخونه استفاده کنه و وسایل رو از دید پنهان کنه. بهترین مثال برای اینکه متوجه تفاوت این گروه ها بشید، ورودی یک خونه و نحوه چیدمان وسایل توی اونه. من در مورد خودم باید بگم که غیر بصری با علاقه به جزئیات هستم. شما هم به ما بگین که بصری هستید یا غیر بصری. توی چیدمان به جزئیات علاقه دارید یا جزئیات رو دوست ندارید. امیدوارم که ویدیو ما براتون مفید باشه. اگر ویدیو ما رو دوست داشتین لایک کنین، کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فشار بدین و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. من از طرف خودم و دوستم آلاله از اینکه تا اینجا ویدیو ما رو دیدید ازتون تشکر میکنم.